دعا کنیم تو هیچ کجا، تو هیچ دیاری جنگ نشه، سینه گرم عاشقی نشونه تفنگ نشه. دعا کنیم که مادرها خیره نمونن به درا، دق نکنن از دوری بچه گلاشون پدرا. هر جای دنیا جنگیه، الهی آروم بگیره، عشق و امید و آرزو توی دلامون نمیره. دعا کنیم تو هر خونه خلق کسی تنگ نمونه، کاشکی ببینیم که یه روز کبک همه خروس خونه. برای هم دعا کنیم، چتر امید و وا کنیم، به هر زبون و هر کجا درد همو دوا کنیم. دعا کنیم تو هیچ کجا، تو هیچ دیاری جنگ نشه، صدای بال بلبلی زخمی دست سنگ نشه. سلام خدمت شنوندگان عزیز رادیومون، علیرضا سخنور هستم، گوینده و ترانه‌سرا. کنارتون هستم در هر برنامه با شعرها و ترانه‌های زیبا از اشعار شعرای خوب فارسی زبانمون و گاهی اوقاتم از اشعار و ترانه‌های خودم. امیدوارم با ما همراه باشید. هرچی داشتم بر نداشتم هرچی کاشتم، همه زندگیم و باد برد، روزگار هرچی رو داد برد. جاده سهم دل خستم، دل تنها و شکستم، رفتن و رفتن و رفتن شده تقدیر تن من. بار و بندیلی ندارم یا دلی که جا بذارم، رو همه دار و ندارم، پا گذاشتن شده کارم. چشم راه من کسی نیست، واسه موندن نفسی نیست، جاده های بی سرانجام آخری نداره انجام. کوره راه بیقراری، رد پاهای فراری، مه گرفته رو به روم و یاد گرفته غم هجومو. مه گرفته رو به روم و یاد گرفته غم هجومو. هرچی داشتم بر نداشتم، وقت پرواز پر نداشتم، همه زندگیم و باد برد، روزگار هرچی رو داد برد. اگه توی قصه ها با هم بودی، تو سفر رفیق پا به پام بودی، اگه هم صدام میشد صدای تو، یا که آخری نداشت وفای تو، اگه میشد تو چشات شنا کنم، دلمو با عمقش آشنا کنم، روح من وسعت دریا میگرفت، تو دلم عشق و امید جا میگرفت. دیگه قصه که حریفم نمیشد، به خدا از خوبیات کم نمیشد. اگه تنها یه نفس با هم بودی، گرمی و قوت شونه هم بودی، یه شبه دلو به دریا میزدم، پشت پا به رسم دنیا میزدم. اگه هم صدام میشد صدای تو، یا که آخری نداشت وفای تو. شنونده این برنامه بودید از رادیومون.